5 سال دارم انجامش میدم. دوستای من چطوری؟ محمد رجبی هم. امروز قراره یه چنج کارت خیلی خفن بهتون یاد بدم. خیلی به من کامنت دادن که چنج کارتات کم شده، واسه همین تصمیم گرفتم یه چیز خیلی بامزه توش بذارم. بریم بهتون یاد بدم. خب بچه‌ها، برای اینکه بتونید این چنج رو خیلی خوب انجام بدین، خواهش میکنم به تمامی نکته‌هایی که من بهتون میگم دقت بکنین و سعی نکنین که اصلا قسمتی از این رو تغییر بدین یا به مدل خودتون اجرا بکنین، چون تمام زیبایی که دارین میبینین به این حالتیه که قرار بهتون یاد بدم. پس ازتون میخوام که اگر که یاد گرفتین حتما خیلی تمرین بکنین و حتما همین شکلی که هستش کار رو انجام بدین و تغییری توش ایجاد نکنین. واسه پارت اول اینه که شما باید 2 تا کارت رو بچرخونین. برای انجام دادنش میتونین از کاونتینگ استفاده بکنین یا هر کار دیگه ای که دوست داشتین، یا اینکه میتونین 2 تا کارت رو هولد بدین جلو بیارین عقب و یه بریک اینجا بگیرین و بتونین خیلی راحت 2 تا کارت رو بچرخونید. وقتی که 2 تا کارت رو چرخوندین و حالا این کار رو انجام دادین به هر روشی که دوست داشتین، 2 تا کارت که چرخونین یه مقدار بالاتر میچرخونین. یعنی چی؟ یعنی به این شکل که گرفتین یه ذره بالاتر میزنین که با این انگشت وقتی میارین عقب اینجا بتونین بریکتون رو نگه دارین. وقتی که این اتفاق افتاد دست بعدی وارد عمل میشه. وقتی که دست بعدی داره میادش، شما شستتون رو میذارین روی کارت اول و با این 3 تا انگشتتون کارت زیری رو با هول بدین بیرون. یه چیزی رو این وسط بهتون بگم، اگر که از چنج کارت خوشتون میاد، یه تک بالا براتون گذاشتم که عکس کاورش هم اینه. یه چنج کارت خیلی بامزه و باحاله. در انتهای ویدیو اگر دوست داشتین روی این تک کلیک کنین و از این آموزش هم لذت ببرین. خب وقتی اینجا بریکتون رو گرفتین و کارتتون رو چرخوندین، میارینش عقب و با این 3 تا انگشت بریک رو نگه. البته بریک رو فقط با این کفایت میکنه، ولی وقتی میخواین کارت رو بیارین، وقتی که این دستتون میاد میتونین این کارت رو نگه دارین و با این 3 تا انگشت کارت زیری رو هول بدین بیرون و با شستتون که اینجا هستش کارت رو بکشین روی دست کار. اینجا کارت زیری یه مقدار میاد بیرون. چی کار میکنین تو این پارت؟ وقتی که دستتون تو این حالت هستش، خب ببین انگشت وسطتون اینجاست، انگشت شستتون اینجاست و بقیه انگشتتون چسبیده به هم، خب تو این حالتی، خب و کارت رو میکشین بیرون و تو این حالت میرسین. وقتی که به این حالت برسین، دقیقاً این لبه میفته روی این انگشت و این لبه‌ای که اینجا هستش میفته روی انگشت شستتون. یعنی شما اگه دستتون رو همونجوری صاف بکشین بیرون، این لبه رو انگشت کوچیکتونه، این لبه روی شستتونه. حالا چجوری به این کار راحت‌تر برسین که خیلی راحت‌تر بتونید به سرعت به این نقطه برسینش؟ خب حالا چیکار کنیم که به سرعت بتونیم به این نقطه برسیم؟ کاری که لازمه، حالا چجوری بتونیم به سرعت بتونیم به این نقطه برسیم؟ کاری که لازمه تمرین اول که شما انقدر با این کار رو تمرین کنید که دستتون بیاد دقیقاً انگشتتون رو باید کجا بزنین. یعنی بعد از اینکه کارت رو چرخوندین آوردین عقب، وقتی که این دست اضافه شد می‌بینین من دقیقاً انگشتام سر جاهاشون قرار میگیره به خاطر تمرین همه اینا. و وقتی که این کارتا رو، این 2 تا کارت رو گرفتین، با انگشتتون هول دادین بیرون، با این شستتون رو میذارین و بکشین عقب و این میفته دقیقاً روی این 2 تا انگشت. حالا که افتاد اینجا، حالا اکت ما چیه توی این مرحله؟ اینجوری که کاور کردیم که مخاطب اصلا نمیبینه. خب اینجا اینو میکشین بیرون و به این شکل، خب به حالت انگار دارین یه نیم دایره میکشین. میبینین از اینجا که کارت هسته یه نیم دایره میکشین، دور برمیگردین. خب از اینجا میاین روی دست کارت میارین و ولش میکنین، کارت چنج میشه تو هم حالتی که دیدین. اما سعی کنین لطافتی که واسه انجام دادن این کار دارین استفاده میکنین خیلی بالا باشه. یعنی تمام زیبایی این کار اینه که شما خیلی نرم دارین این کار انجام میدین و اصلا اگر که قراره که مثلا این کار جوری انجام بدین که اینجوری بکنین یا مثلا خیلی بخواین مثلا اینجوری باشه که سریع انجامش بدین، نه. تمام زیبایی این چنجی که الان دارم بهتون یاد میدم به اینه که وقتی که شما دارین مثلا این چنج رو انجام میدین خیلی نرم و خیلی آروم این چنج انجام بشه که شما بتونین
به بهترین حالت ممکن این کار رو نشون بدیم. خب بچه‌ها اگر که از این ویدیو خوشتون اومد حتما ویدیو رو لایک بکنید و برام تو کامنت ها بنویسین که شما از چه چنج کارتی استفاده میکنید و برای اینکه بتونین که چنج رو بهتر درک بکنید و اینکه بتونین چنج های بیشتری رو یاد بگیرید باید روی این ویدیویی که دارین میبینید کلیک بکنید و این کارم یاد بگیرید. مرسی.